سلام به شما دوستان هویچی، خوشحالیم با یک ویدیوی جذاب دیگه از هویچ با شما هستید. افراد مبتلا به اختلال خودزشت انگاری همواره مشغول بررسی و نقد ظاهر خود هستند. آنها همیشه به نقصهایی در ظاهر خود فکر میکنند که خانواده و دوستانشان آنها را جزئی میدانند یا حتی معتقدند اصلا وجود ندارند. برخلاف تصور رایج، این اختلال مختص به جنسیت خاصی نیست و مردان و زنان هر دو به این اختلال دچار میشوند. در مردان این اختلال میتواند به شکل وسواس در مورد هیکل، تناسب اندام و قد آنها بروز کند. از نقطه نظر روانشناسی، این بیماران احساس شرمی عمیق و عزت نفس پایینی دارند و دچار خودبیزاری هستند. اگرچه این موارد علائم اختلال خودزشت‌انگاری هستند، اما نشانه های دیگری هم وجود دارند که از این اختلال خبر میدهد. شما را به دیدن ادامه این ویدیو دعوت میکنم، اما قبلش یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید و با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید. توجه بیش از اندازه به خود. افراد مبتلا به اختلال خودزشت‌انگاری هر روز ساعت‌های زیادی را صرف فکر کردن درباره نقص‌های واقعی خود یا عیوبی می‌کنند که تنها در تصور آنهاست. برای مثال، آنها تصور می‌کنند بینی بدشکل یا شکمی بزرگ دارند و برخی دیگر از آنها در مجموع از کل بدن خود ناراضی هستند. این مسئله با مواقعی که آرزو می‌کنید موها یا اندام زیبای یک بازیگر خاص را داشته باشید متفاوت است. این اختلال نوعی وسواس است که موجب می شود فرد مبتلا ساعتهای زیادی را در مقابل آینه یا در حال بررسی عکس‌های خودش سپری کند. 2. داشتن تصوری غیر واقعی از بدن خود. برای مثال، ممکن است زنی خودش را چاق بداند در حالی که وزن او به نسبت قدش کاملا طبیعی است. تصوری که افراد مبتلا به این اختلال از خود دارند مطابق با واقعیت ظاهر آنها نیست. وقتی از این افراد خواسته می شود طرحی کلی از بدن خود ترسیم کنند، تصویر آنها از واقعیت دور و مطابق تصوری است که شخص از خود دارد. 3. رفتار وسواسی. افراد مبتلا به اختلال خودزشت‌انگاری دچار وسواسی هستند که می توانند به شکل ذهنی یا فیزیکی باشد. این اشخاص ممکن است خود را بیش از اندازه آراسته کنند، برآمدگی های صورتشان را مداوم لمس کنند یا دائما خود را در آینه چک کنند. آنها همیشه اطرافیانشان را بررسی و خود را با دیگران مقایسه می کنند. ممکن است این رفتارها به طور موقت احساس نگرانی آنها را کم کند، اما این مسئله مانند اختلال وسواس فکری و عملی است. 4. بروز مشکل در روابط شخصی و حرفه‌ای. در مجموع بین 3 تا 8 ساعت از روز فرد مبتلا صرف نشانه های این اختلال می شود. تلاش فرد برای تغییر یا پنهان کردن عیب هایی که تقریباً مثل غریزه نجات در ذهن او تثبیت شدند، به شغل، تحصیلات، روابط عاطفی و حتی خانوادگی او صدمه می زند. به ویژه زمانی که فرد از کمک گرفتن برای حل مشکل خود امتناع می کند. 5. نیاز به تایید دیگران. اگر چنین شخصی در بین اطرافیانتان وجود داشته باشد، بارها و بارها به او بگویید که چاق یا بینیش زشت نیست، اما او باز هم قادر نیست واقعیت را ببیند. وسواس این افراد در خصوص نقص‌های بدنشان تأثیر زیادی روی روابط آنها می‌گذارد، چون نگرانند دیگران آنها را قضاوت کنند و از صمیمی شدن پرهیز می‌کنند، چون می‌ترسند شریک عاطفی‌شان آنها را پس بزند. این ترس منجر به احساس نیاز به تایید مکرر دیگران می‌شود که در نهایت باز هم آنها را چندان راضی نخواهد کرد. 6. صرف هزینه‌های فراوان برای عمل‌های زیبایی. عمل‌های زیبایی مثل جراحی زیبایی بینی، عمل لیپوساکشن شکم و تزریق بوتاکس از نشانه‌های شایع این اختلال هستند. این جراحی‌ها باعث وخامت بیشتر علائم اختلال خودزشت‌انگاری می‌شوند و سلامتی شخص در اثر افراط در جراحی به خطر می‌افتد. در میان افرادی که برای جراحی‌های زیبایی مراجعه می‌کنند، افرادی دیده می‌شود که به شکلی افراطی ذهن خود را به بخشی از بدنشان مشغول کرده‌اند. برای مثال، شخصی مصر از تحت جراحی لیپوساکشن قرار بگیرد، اما چربی برای برداشتن ندارد. یا فردی که به دنبال جراحی بینیش است، تمام توجه خود را به بخش‌های کوچکی از بینیش معطوف کرده که کاملا نرمال است. افراد در ورزش و رژیم. با شدت گرفتن ویژگی‌های خود انتقادی، افراد مبتلا تلاش می‌کنند تمام عیوبی که در تصور خود دارند را اصلاح کنند. این مسئله ممکن است به شکل ورزش بیش از اندازه یا رژیم‌های سخت برای کم کردن اضافه وزنی باشد که در تصور آنها است، یا
یا برای مثال مردی شروع به خوردن پروتئین و بالا بردن وزن خود می کند تا به اندازه کافی درشت هیکل شود، حتی اگر از نظر دیگران اون مرد بسیار عضلانی باشد. این نگرش می تواند به سرعت باعث بروز اختلالاتی در غذا خوردن شخص مثل آنورکسی، بی اشتهای عصبی و بولیمیا، پرخوری عصبی و یا ورزش افراطی شود. 8. بروز مشکل در زندگی کاری و اوقات فراغت. اگر زمانی که فرد صرف آراستن خود می کند به حدی باشد که دائما دیر به محل کار خود می رسد، یا وسواسی که در مورد وزن خود دارد باعث دوری کردن او از خانواده و دوستانش می شود، چنین فردی در معرض خطر قرار دارد. مشغولیت مداوم ذهنی درباره نقص هایی که تنها در تصور شخص هستند، توانایی او را برای تمرکز روی مسائل دیگر مختل می کند و باعث می شود فرد نتواند به طور کامل به فعالیت‌های روزانه اش بپردازد. در این صورت زمان آن رسیده که شخص تحت درمان قرار بگیرد. درمان اختلال. توانایی تشخیص آن که مسئله آراستگی ظاهری برای شما تبدیل به یک وسواس شده است، گامی دشوار اما مهم در جهت درمان اختلال خودزشت‌انگاری است. اما از نقطه نظر روانشناختی، درمان این اختلال به شیوه رفتار درمانی شناختی انجام می شود. در این روش فرد آموزش می‌بیند تا عوامل محرک اختلال خودزشت‌انگاری را تشخیص دهد و افکار منفی خود را تبدیل به افکاری مثبت کند. شما می‌تونید ادامه ویدیوهای ما را در انتهای همین ویدیو تماشا کنید. ممنون که با همیچ همراه. نظراتتون رو با ما در میون بگذارید و بگید چه مطالبی را بیشتر دوست دارید. یادتون نره که این ویدیو را لایک کنید و با دیگران به اشتراک بگذارید. همیچ حواتون رو دارید.